بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. ساعتهایی که در آن دعا اجابت می شود. اول سیک شب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير فيقول: من يدعوني فأستجيب له ومن يستغفرني فأغفر له ومن يسألني فأعطيه. گفتن الله ذوالجلال هر شب وقتی که سه حصه از شب یک حصهش باقی میماند به آسمان دنیا نزول می کند، یعنی پایین می فراید و می گوید: کی هست در این ساعت شب که دعا بکند دعاش قبول کنم، و کی است که طلب بخشش گناه می کند که گناهش ببخشم، و کی است که از من هر چیز می پرسد پرسیدگیش حاجتش برآورده گردانم. هنگام اذان روایت است از رسول الله صلی الله علیه و سلم که گفتند: دعایی بعد اذان هنگام اذان رد نمی شود و در هنگام جنگ دعا رد نمی شود و در بین اذان و قامت که روایت است از رسول الله صلی الله علیه و سلم که بیشک دعا رد نمی شود بین اذان و قامت، پس در این هنگام دعا بکنید. در هنگام سجده کردن روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: اقرب ما یکون العبد من ربه عز وجل و هو ساجد فاکثر الدعاء. نزدیکترین حالت بنده با پروردگارش در حالت سجده است، پس در این هنگام دعا را زیاد کنید. بعد از نمازهای فرضی وقتی که نمازهای فرضی را خوانده دو طرف سلام میدهی، بعد از اینکه سبحان الله الحمدلله الله اکبر 33 باری میگویی و لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو علی كل شیء قدیر یک بار میگویی. بعد هر دعا و طلبی که داری از الله دعا میکنی میخواهی. هنگام باریدن باران دعا قبول است ان شاء الله. هنگامی که امام در نماز جمعه به منبر می براید و خطبه می کند و بعد از خطبه روایت است که دعا قبول است. آخری ساعت بعد از نماز عصر دعا بر روایت قبول است. و دعای روز عرفه از رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث است که بهترین دعا دعای روز عرفه است و بهترین آن چیزی که میگوید من گفتم و پیغمبران پیش از من: لا اله الا الله وحده لا شریک له. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.